عمران مقیس زنده باد. اما چطوری اینطوری شد؟ اون حتی جونشو برام میداد. به نظرت چرا یهو زد زیرش؟ حالا ناراحتی؟ معلومه که ناراحتم. بیشور جلو همه مهمونا آبرومو برد. نگران نباش، بابا دنبالشه. با حمید و تمام فامیله رفتن دنبالش. پیداش نمی‌کنی. فرار کرده. حالا دیگه من با این کارش زبونم دراز شده. وقتی عمران مقیس میتونه راحت بزنه زیر همه چیز، چرا من نتونم؟ منم هر کاری دلم بخواد میکنم. مرگ بر عمران مقیس باد. کافیه. کافی نیست پسر، بیا. وقتی بهت غذا میدم ساکت بخور. بعدن شکایت نکنی که باهات خوب برخورد نکردیم ها. ولی اصلا با هم کار خوبی نکردین. روز مراسم عقدم منو دزدیدین. حالا ببینید چه برای سرتون میارم. بکشش، بهش تیر بزن. چی گفتی؟ ببرش عقب ببینم. چی کار داری میکنی؟ میخوای منو بکشی؟